تو این شکل یک مجموعه لوله داده شده که نیروهای توی شکل بهش وارد میشه، 2 نیروی 100 و 2 نیروی 150. صورت سوال میگه اگر قطر خارجی لوله 42 و قطر داخلی لوله 36 میلیمتر باشه، المان H رو روی این لوله استخراج کنید و تنش ها رو روی اون بگذارید. خب بریم از مقطعی که المان H اونجا هست یه برش بزنیم و لوله رو جدا بکنیم. پس ما مقطعی داریم به این شکل که المان H هم این بالا قرار داره، اینجا المان H هست. روی این مقطع محور مختصات رو هم مشخص بکنم. این محور Z هست، این محور Y و این هم محور X. پس محور X رو اینجا داریم، Z رو اینجا داریم و Y رو اینجا. خب این انتها هم که بسته است و یک نیروی 100 هم البته اینجا وجود داره. خب به جز این نیروی 100 بقیه نیروها رو ما الان بریدیم از این لوله و بایستی این بقیه نیروها رو بیاییم و بگذاریم روی مرکز سطح بریده شده، روی این مرکز سطح. خب پس تمام این نیروهایی که باقی مونده، یعنی این 100 و 102 تا 150 رو منتقلش میکنم به مرکز سطح بریده شده. خب 2 نیروی 150 داریم. این 2 نیروی 150 اگر منتقل بشن به مرکز H، به سطح بریده شده، همدیگه رو خنثی میکنن ولی با همدیگه یک کوپل میسازن که کوپل میشه یکی از نیروها ضرب در فاصله بین اون دوتا و جهت گشتاورشون هم به این شکل خواهد بود، به صورت دوران حول محور X خواهد بود. خب پس من میتونم به این شکل عمل بکنم، بگم که این دوتا کوپل با هم، این دوتا نیرو با هم دیگه یک کوپل میسازن در جهت خلاف محور X به این شکل، به این شکل با دورانی به این صورت. با 2 فلش میتونیم نشونش بدیم و این هم دورانش. اسمش رو میگذارم mx و مقدار mx رو میتونم حساب کنم. مقدار mx میشه یکی از نیروها، یعنی 150 ضرب در فاصله بین دو تا نیرو که میشه 450 میلیمتر ضرب در 450 میلیمتر و mx میشود مقدارش میشه 67.5 نیوتن متر. این mx. دیگه چی داریم؟ این نیروی 100 نیوتنی هم بایستی منتقل بشه به H. اگر نیروی 100 رو منتقل بکنیم به این نقطه بالاتر، یک گشتاوری ایجاد میکنه حول محور Z. پس من وقتی که نیروی 100 رو میارمش توی این نقطه، یک گشتاوری رو ایجاد میکنه حول محور Z. پس من این گشتاور رو خواهم داشت به این شکل. اسمش رو میذارم mz و مقدار mz برابر خواهد بود با نیروی 100 ضرب در فاصلهش تا اون نقطه که 225 باشه، ضرب در 225 10 به توان منهای 3 که برای من گشتاور 22.5 نیوتن متری رو ایجاد میکنه. حالا نیروی 100 اینجا هست. نیروی 100 رو بایستی منتقلش کنم به H. خب یک گشتاور دیگه حول محور Y ایجاد میکنه برای من. پس من یک گشتاور هم حول محور Y خواهم داشت به این شکل. اسمش رو بگذاریم MY. مقدارش میشه نیرو ضرب در فاصلش تا المان H که هست 250. پس ضرب در 250 10 به توان منهای 3 که گشتاور 25 نیوتن متری رو ایجاد میکنه. خود نیروی 100 هم منتقل میشه به مرکز سطحی که المان H اونجا هست. پس من اینجا نیروی 100 رو هم خودش رو دارم. P برابر با، یا V بذاریم چون نیروی برشی هست، V برابر با 100 نیوتن. این نیروی 100 رو هم اینجا داریم. حالا بریم المان H رو استخراج کنیم. برای المان H چون این المان تحت تنش‌های مختلفی هست، من اول اطلاعات هندسی مربوط به این سطح مقطع رو مشخص کنم. ضمناً این سطح مقطع به صورت لوله هست، یعنی داخلش خالیه. خب برای این سطح مقطع شعاع خارجی رو داشتیم، قطر خارجی رو داریم 42 و قطر داخلی رو داریم 36. خب برای سطح مقطع من ابتدا اطلاعات رو به دست بیارم. مساحت سطح مقطع رو اگر بخوایم پیدا بکنیم، مساحتش میشه P R2 P ضرب در شعاع خارج
قطر خارج 42 بوده، پس شعاعش 21 PR2 شعاع خارج منهای شعاع داخل. قطر داخل 36 بوده، شعاعش 18. پس ضرب در 10 به توان منهای 6 مساحت میشه 367 ممیز 6 دهم ضرب در 10 به توان منهای 6 متر به توان 2 متر مربع. اگر مومنت اینرسی دایره رو بخوام لوله رو بخوام حساب کنم میشه پی میشه 1/4 پی آر آوت به توان 4 منهای آر آی به توان 4. خب میشه 1/4 پی آر آوت رو داریم 21 به توان 4، آر آی رو داریم شعاع داخل رو داریم 18 به توان 4 ضرب در 10 به توان منهای 12 هم میکنم برای تبدیل به متر و مومنت اینرسی آی به دست میاد 70 ممیز 3 دهم ضرب در 10 به توان منهای 9 بر حسب متر به توان 4. اگر J رو هم بخوایم برای لوله یا برای دایره J میشه 2 تا I. خب پس میتونیم J رو به راحتی به دستش بیاریم 140 ممیز 6 دهم ضرب در 10 به توان منهای 9 متر به توان 4. خب بریم برای یک نیم دایره Q رو هم حساب کنیم. Q رو میخوایم چون بعداً میخوایم از رابطه تاو برابر با VQ به IT استفاده بکنیم، مقدار Q رو هم الان من برای یک نیم دایره حساب میکنم که بعداً بتونم فقط جایگذاری بکنم. خب Q میشه A ضرب در Y بار برای یک نیم دایره که مربوط به یک لوله هست بایستی کیوی بیرون رو با کیوی داخل حساب کنیم و از هم کم کنیم. پس میشه مساحت یک نیم دایره با شعاع خارجی میشه 1/2 پی آر آوت به توان 2 ضرب در وای بار. وای بار چیه؟ وای بار فاصله مرکز سطح تا لبه هست که برای یک نیم دایره میشه 4 آر 3 پیوم. پس ضرب در 4 آر آوت تقسیم بر 3 پی. این برای شعاع برای دایره خارج. برای دایره داخل رو هم بایستی بنویسیم و از هم کم کنیم. 1/2 پی آر آی به توان 2 ضرب در 4 تا آر آی تقسیم بر 3 پی. خب ساده سازی بکنم 1/2 با این 4 ساده میشه 2 برای دو طرف این کار رو انجام بدم. این پی ها هم با هم ساده میشه. پس Q میشه 2/3 این آر اوت ها با هم میشه آر اوت به توان 3 2/3 آر اوت به توان 3 منهای آر آی به توان 3 آر آی به توان 3. خب جایگذاری بکنم 2/3 آر آوت رو داریم مقدارش رو 21 به توان 3 منهای شعاع داخل 18 به توان 3 10 به توان منهای 9 هم برای تبدیل به مترش میذارم و کیو به دست میاد 2/286 ضرب در 10 به توان منهای 6 متر به توان 3. خب این مقدار کیو. حالا بریم تنش ها رو برای این برای المان H پیدا کنیم. خب روی این شکل اگر نگاه بکنیم المان H رو اگر من بخوام استخراج بکنم اول یک نیروی V داره بهش وارد میشه به این سطح مقطع که نیروی V باعث بریده شدن المان خواهد شد. پس من المان H رو به خاطر نیروی V اگر استخراج بکنم به این شکل میشه المان H ما که به این شکل بریده میشه و مقدارش تاو خواهد بود. مقدار تاو رو به دستش بیاریم. تاو برابر با V کیوب آیتی. مقدار V رو داریم 100 نیوتن. این V. Q رو الان پیدا کردیم. مقدار Q هست 2/286. این پایین پیداش کردیم. آره 2/286 ضرب در 10 به توان منهای 3. پس ضرب در 2/286 ضرب در 10 به توان منهای 6. این VQ تقسیم بر I. مومنت اینرسی رو پیدا کردیم قبلا. چقدر I اینجا هست 770 ممیز 3 دهم ضرب در 10 به توان منهای 9. پس تقسیم بر 70 ممیز 3 دهم ضرب در 10 به توان منهای 9 ضرب در T. داریم از رابطه تاو برابر با VQ به IT استفاده میکنیم. ضرب در T ضخامت. خب قطر شعاع داخلی لوله 21 بوده
و شعاع خارجی 18 تا، پس ضخامت لوله میشه 21 منهای 18 یعنی 3 میلیمتر. خب 2 تا 3 میلیمتر داریم توی برش، پس میشه 6 میلیمتر ضخامت. ضرب در 6 10 به توان منهای 3. مقدار تو رو اگر حساب بکنیم میشه ممیز 54 صدم مگا پاسکال. این تأثیر نیروی V روی المان H هست. خب حالا بریم سراغ تأثیر بقیه عوامل. بقیه عوامل چی هستن؟ عامل بعدی میتونیم بریم سراغ تأثیر mx. ببینیم mx چه کاری انجام میده. خب mx مشخصه از که المان H رو تحت فشار قرار میده، تأثیر خمشه. پس من mx رو اگر بخوام بررسی بکنم، المان H رو تحت فشار قرار میده به این شکل، به مقدار سیگما، و سیگما برابر میشه با mc آیون. سیگما مساوی mc آیون. خب m گشتاور mx رو مقدارش رو داریم 67 و نیم ضرب در c. شعاع میله، شعاع لوله، شعاع خارجیش 21 هست، 10 به توان منهای 3. مومان اینرسی رو هم به دست آوردیم قبلا، 70 ممیز 3 دهم 10 به توان منهای 9. مقدار تنش فشاری که به دست میاد از طریق خمش میشه 20 ممیز 2 دهم مگا پاسکال. خب این مال mx. اما my چه تأثیری داره؟ my رو اگر روی شکل نگاه بکنیم، my روی تار خنثی هست که H هم اونجا هست. پس my هیچ اثری روی المان H نداره. mz چی؟ mz باعث پیچش میشه. mz رو اگر بخوایم بررسی بکنیم باعث پیچش المان H میشه. به این شکل که در از لبه المان به این شکل به سمت چپ بریده میشه و ایجاد یک تاو میکنه. این تاو رو چجوری میشه پیدا کرد؟ تاو برابر با تی سی جم. خب تی یا گشتاور مربوط به my چقدر هست؟ 22 و نیم گشتاور. سی شعاع لوله که هست 21 میلیمتر تقسیم بر J رو هم داشتیم 2 برابر آ، یعنی 140 ممیز 6 دهم ضرب در 10 به توان منهای 9 که میشه مقدارش 3 ممیز 36. حالا این 3 ممیز 36. حالا این المان تحت یه تنش برشی، یه تنش عمودی و یک تنش برشی دیگه قرار داره که میبینیم تنش‌های برشی ها علامت هاشون با هم فرق میکنه. اگر دو تنش برشی رو دقت بکنیم علامت هاشون با هم فرق میکنه و علامت تنش برشی مربوط به پیچش یا mz بزرگتر مقدار تنشش، پس این دوتا بایستی از هم کم بشه و جهتش هم مطابق جهت تنش برشی که ناشی از mz هست بایستی باشه. پس در مجموع میتونیم به این شکل بکشیم، بگیم المان H تحت تنش عمودی قرار داره به مقدار 20 ممیز 2 دهم و تحت تنش برشی قرار داره به مقدار، خب مقدارش رو میذارم تاو H میشه 3 ممیز 36 منهای 54 صدم. 54 صدم تنش برشی هست که اینجا داشتیم، از هم قرار شد کم بکنیم. منهای 54 صدم میشه 2 ممیز 82. پس تحت تنش برشی 2 ممیز 82 تحت تنش برشی 2.82 و تحت تنش عمودی 20 ممیز 2 دهم المان H قرار میگیره. اینجوری المان H رو ما استخراج کردیم.